سوال: چرا نماز نمیخوانی؟ چرا نماز نمیخوانی؟ بله، بدون مقدمه میگم. بدون مقدمه میگم. چرا نماز نمیخوانی؟ چرا؟ آیا معنای نماز را میدانی؟ برادرم و خواهرم، سخن من متوجه کسانی که به خدا و پیامبرش ایمان ندارند نیست. سخنم متوجه کسانی است که میگویند لا اله الا الله محمد رسول الله. سخنم متوجه فرد مکلف، بالغ، عاقل که صدای اذان را میشنود و هیچ مانعی برای نماز خواندن ندارد. سخنم متوجه این افراد است. چرا نماز نمیخوانی؟ فقط یک سوال از شما میپرسم: چرا نماز نمیخوانید؟ روزی که در برابر پروردگار متعال قرار میگیری چی خواهی گفت؟ خداوند متعال روز 5 مرتبه شما را مخاطب قرار داده و میگوید بشتابید به سوی نماز، بشتابید به سوی رستگاری. و در نماز فجر هشدار دیگری نیز بر این دو افزوده است که نماز بهتر از خواب است. اما با وجود تمام اینها باز هم افرادی هستند که نماز نمیگذارند. واقعا دردآور است، نماز نمیخوانند. نماز را برپا دارید و با برده های خود به خوبی رفتار کنید. اینها آخرین کلمات بود که بر زبان آورد رسول خدا صلی الله علیه و سلم. نماز نور چهره است، نور قلب است و نور زندگی است. تمام ریسمان ها پوسیده می شوند مگر ریسمان نماز، مگر ریسمان نماز. برادرم و خواهرم، مواظب باش که ریسمان میان خود و پروردگارت را پاره نکنی. نماز دروازه است که همیشه باز است. تمام درها می پوسند مگر این در، پس آن را نبند، پس آن را نبند. گمان مکن که اگر صدقه بدهی اما نماز نخوانی صدقاتت برایت مثمر ثمر خواهد شد. خواهرم، گمان مکن که رعایت حیا و عفتت با وجود بینمازیت به تو سودی می رساند. نماز قبل از هر چیز، بعد از هر چیز و همراه با هر چیز است. نماز رزق و روزی می آورد و موجب جلب منفعت است. انسان را از زشتی باز داشته و تمام خیر دنیا و آخرت را متوجه انسان می کند. آیا دچار غم شده ای؟ آیا دچار مشکلات شده ای؟ آیا مشغولیت ها و مصیبت های دنیا تو را اذیت می کند؟ آیا واقعا در زندگیت مایوس شده ای؟ از نمازت محافظت کن. هرگاه برای رسول خدا صلی الله علیه و سلم در امر پریشانی و مشکل پیش می آمد به نماز پناه می برد. لذت بخشترین، زیباترین و لطیفترین لحظات زندگی دنیا زمانی است که سر به سجده نهاده و به پروردگار تقرب می جویی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید نزدیکترین حالت میان بنده و پروردگار متعال زمان سجده است. ای کسی که گرفتار گناهانی، ای کسی که می خواهی از شر گناهان نجات یابی، به نماز پناه ببر، به نماز پناه ببر. همانا نماز از کارهای زشت و ناپسند باز می دارد. نماز از بزرگترین اسباب جلب رزق است. خداوند متعال در این مورد می فرماید وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. ما به شما روزی می دهیم تا بدانی که یکی از بزرگترین اسباب جلب روزی و دفع فقر نماز است. تا کی می خواهی به بی‌نمازیت ادامه دهی؟ از کجا می دانی که تا پایان این بسته تصویری زنده می مانی؟ عمر انسان ناپایدار است. نماز بخوان، ارتباط جدید میان خود و پروردگارت برقرار کن. توبه کن توسط کلید نماز. خداوند متعال می فرماید خلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف یلقون غیا. آنها نماز را ضایع کردند، آن را ترک نکردند، اما از وقت آن به تأخیر انداختند. آن را به تأخیر انداختند. غی یک وادی عمیق در جهنم است که بوی بسیار بد دارد و بسیار جای ناپاک است.
که جهنمیان را وارد آن می کنند و تمام وادی های جهنم از شدت حرارت این وادی پناه می برند. این عذاب برای کسی است که نماز را از وقت آن به تأخیر اندازد. حال چه فکر می کنی در مورد عذاب کسی که آن را ترک کند؟ عزیز من، این پیام برای کسی است که قلب سلیم داشته یا گوش شنوا دارند. پندی است: به نماز بازگرد و خواهی دید که در زندگیت چه تغییرات اساسی پیش خواهد آمد. پروردگارا ابلاغ کردم، پروردگارا شاهد باش، پروردگارا تمام کسانی که در امر تولید این بصره تصویری شرکت داشتند و کسانی که به نشر آن می پردازند در روز قیامت شفیع همگی ما قرار بده یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.